اگه عاشق فیلم‌های هیجانی هستی و میخوای که توش نبردهای فوق پیشرفته داشته باشه تا آخر این ویدیو همراه هم باش. سلام به همراهان همیشه یه چنل مووی اسپویلر. امروز معرفی فیلم آواتار 2023 رو داریم، یعنی آواتار 2. داستان از اونجایی شروع میشه که پدر خانواده داره در مورد رسم و رسوم و خوشحالی هاشون میگه که یهویی انسان‌ها بهشون حمله میکنن. انسان‌ها قصد دارن که زیستگاه اونا رو مال خودشون کنن و هر روز ربات‌های جنگی فوق پیشرفته میسازن و منتظرن یه نبرد بزرگ با اونا. بعد از اینکه یه سری از افراد و آدما داخل جنگل میرن، بچه‌های آواتارا رو پیدا میکنن و اونا رو به عنوان گروگان میگیرن. ولی در لحظه آخر پدرشون پیدا میشه و اونا رو نجات میده. اما دوست انسان نماشون گیر میفته و اونا میدونن که همه چی رو لو میده و مخفیگاهشون رو به اونا نشون میده و بهتره که هرچه زودتر فرار کنن و خانواده رو نجات بدن. وقتی که دختر بزرگ خانواده زخمی میشه، یکی از پزشکا میره که اون رو معاینه و درمان کنه و از همین طریق دشمناشون ردشون رو میزنن و اونا رو پیدا میکنن. دشمن جیکسالی بچه‌هاش رو میگیره و بهش میگه که خودت تنها بیا تا بچه‌هات رو بهت بدیم و اونا رو آزاد کنیم. وسط راه رفتن یکی از تلکان‌های اونا به اونا کمک میکنه و جنگ رو شروع میکنه. ناوی‌ها و انسان‌ها شروع به جنگیدن میکنن و متاسفانه یکی از اعضای خانواده جیکسالی میمیره. و بهتر که خودتون ببینید اون یه نفر کیه. دوست ندارم بیشتر از این اسپویل داشته باشیم. یه جنگ خیلی خیلی اساسی بین ناوی‌ها و انسان‌ها رو باتاشون پیش میاد و بهتر که انتهای این فیلم رو خودتون ببینید که یه فیلم واقعا جذابه و حتما پیشنهاد میکنم ببینینش. مرسی که تا اینجای ویدیو همراهمون بودین. سابسکرایب یادتون نره و خدا نگهدار.